سلام برای بچهای یوتیوب. امروز میخوام مراحل نصب یه آشپزخونه کوچولوی آیکیا رو باهاتون در میون بذارم. طبق معمول آیکیا اشتباه کرده و باید طرح رو ادیت بکنم. مشتری ازم خواسته که برم هوم دیپو و صفحه ها رو براش پیکاپ بکنم. خب رسیدم محل کار و این صفحه ها رو باید ببرم توی اون زیرزمین. کابینت ها دلیور شده، همه چی داخل جعبه و باید اسمبلشون کنم. محل کابینت ها اینجا و اینجا هستش. خب شروع میکنیم کابینت ها رو اسمبل کردن. اول از کابینت های زمینی شروع میکنیم، خیلی سریع اسمبلشون میکنیم بدون نگاه کردن به اینستراکشن یا راهنمای نصب. حالا نوبت کابینت های دیواری هستش. طبق معمول بدون نگاه کردن به اینستراکشن یا راهنمای نصب سریع این کار رو انجام میدیم. من از لیزر استفاده میکنم و این لول لیزری به هم امکان میده که ریلا خیلی دقیق و صافت یه جای خودش قرار بگیره. استفاده رو قبلا پیدا کردم، ریلا رو نصب میکنم. نوبت نصب کابینت های دیواری روی ریله، نوبت نصب کابینت های زمینی روی ریله و اینم کل کابینت ها که نصب شده. حالا نوبت صفحه است. سینک رو میذارم، جاشو در میارم، ببینیم چطور میشه. سینک رو جاش میذارم، مثل که باید یه خورده دیگه برش بزنم. سینک رو میذارم جاش، خیلی عالی در آمده. قسمت دوم صفحه رو میذارم، شروع میکنم فیلرها رو زدن و خیلی راحت و تمیز این کار رو انجام میدم. نوبت نصب کشوهاست. طبق معمول اینستراکشن یا راهنمای نصب رو نگاه نمی کنم، خیلی سریع کار رو انجام میدم. این آشپزخونه 4 تا کشو داره، همشون رو اسمبل میکنم باز بدون اینکه به اینستراکشن نگاه بکنم. ریلا، کشوها، همه چیز رو آماده کرده و میذارم جاش که برم برای مرحله بعدی که نصب ریل کشو و انداختن کشو سر جاش هستش. اولین کشو، دومین کشو، سومی و چهارمی. ماجیک کورنر رو که از قبل اسمبل کردم سر جاش میذارم. نوبت نصب طبقه ها و درها هستش. این کار به سرعت انجام میدم. همه درها رو آماده کردم، رولاها رو انداختم روشون. خیلی سریع این کار رو انجام میدم که برم مرحله بعد که زدن دستگیرها هستش. من معمولا برای زدن دستگیرها به جای اینکه دونه دونه اندازه‌گیری بکنم از یه جیگ یا یه شابلون یا یه تمپلیت استفاده میکنم. این وسیله‌ای که دارم وسیله خیلی دقیقیه و من امکان میده که جای دستگیرها خیلی دقیق روی کابینت و درهای کشو در بیاد. خیلی سریع جای سوراخ‌ها رو روی درها انجام دادم و دستگیرها رو بلافاصله نصب میکنم. آخرین مرحله نصبم نصب پاخورها هستش. امیدوارم که این ویدیو براتون جالب بوده باشه. لطف بکنین کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنین، دکمه زنگوله رو هم بزنین که از اومدن ویدیو جدید باخبر بشین.